سلام ارادت. یکی از خوبای بازار امروز اومده برای تعمیر مینی فریز کرون مدل CT130 22 1010 وات قدرت داره. مناسب هست برای کارهای کاشیکاری، سنگکاری و برش آهن، به شرط اینکه صفحات مناسبی رو روش ببندی. این دستگاه از دست کاربر از روی ساختمون افتاده و پوست بالشتک این دستگاه از قسمت جا بلبرینگی شکسته. از اونجایی که قطعاتش درون بازار به وفور پیدا میشه، ما براش یه پوست بالشتک تهیه کردیم تا جایگزین کنیم. این قسمت جایی هست که بلبرینگ دستگاه میخوابه و شکسته. شما اگر بیای این رو چسب بزنی جواب نمیده و آرمیچر و بالشتک به هم تنه میزنه و باعث سوختن دستگاه میشه. پس بهترین کار اینه که این پوسته تعویض بشه. حالا ما میخوایم این دستگاه رو سرویس کامل کنیم و اینکه پوستش رو تعویض کنیم و اگر عیب‌های دیگه هم دستگاه داره اون رو برطرف کنیم. قبل از اینکه این ویدیو آموزشی رو ببینید ازتون میخوایم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدید ما با خبر باشید. اولین کاری که ما انجام میدیم این هست که دسته کلید رو باز میکنیم. به این شکل. ببین دوست عزیز، این قسمتی هست که بلبرینگ انتهای آرمیچر ما درونش میخوابه. حالا میایم سراغ باز کردن سیم هایی که درون کلید رفته، به خاطر اینکه میخوایم بالشتک دستگاه رو خارج کنیم. ما از این قسمت سیم های بالشتکی که رفته داخل جا زغالی رو جدا میکنیم و زغال هامون رو خارج میکنیم. به این شکل. این دستگاه باید زغالش هم تعویض بشه چون این زغال به پایان رسیده. همین ابتدا جا زغالی هامون هم باز میکنیم چون روی پوسته جدید باید نصب کنیم. مهره واشر دستگاه هم باز میکنیم. میایم سراغ درب گیربکس. به این حالت درب گیربکسمون هم خارج میکنیم. بلبرینگ درب گیربکسمون خرابه، این رو باید تعویض کنیم. کردن گیربکس از درون پوسته. به این شکل از درون بالشتکمون در میاد. اینجا هم این قسمت بلبرینگ دستگاه خرابه. معلومه که خیلی وقت این دستگاه رو سرویس نکردن. این بلبرینگ هم باید تعویض بشه. بادگیر رو خارج میکنیم. بادگیر دستگاه. میایم سراغ بالشتک که میبینید دو تا پیچ این بالشتک رو به این پوسته مهار کرده. اینها رو باز میکنیم. با استفاده از یک چکش پلاستیکی ضرباتی به این گوشه های پوسته میزنیم و بالشتکمون به بالا میاد. ببین به همین حالت. فقط این سیم ها رو باید از درون این شیارها خارج کنی که یه موقع زمانی که بالشتک داره بیرون میاد گیر نکنه و کنده بشه. به همین راحتی بالشتک دستگاهمون خارج شد. ببین دوست عزیز، این قسمت دنده کوچیک رو یه مهره سرش میخوره که آرمیچر این دنده وصل میشه. این رو باز میکنی با یک آچار 12. مهره رو کامل باز میکنی خب تا جایی که شد. بعد میای با همین چکش پلاستیکی ضرباتی رو به این لبه های کاسه گیربکسمون میزنی تا آرمیچر بیرون بیاد. به همین شکل این آرمیچر خارج میشه. ما روی این بلبرینگ یک نگهدارنده داریم. این رو باید باز کنیم تا بلبرینگمون بیرون بیاد. این نگهدارنده بلبرینگ هست.
و این هم خود بلبورینگمون. حالا برای خارج کردنش کافیه به این شکل ضربه بزنیم و بلبورینگ خارج میشه. حالا ما میخوایم بلبورینگ قسمت درب گیربکس در بیاریم. ببین این شفتمون روی این دنده با یه خاری مهار شده، باید این خار رو باز کنیم. این شفت رو میبندی به گیره. خب این شکل میای با یه خار باز کن، این خار دو چشم رو باز میکنی به این شکل و خارجش میکنی. برای که دنده رو در بیاری 2 تا دوسو میندازی زیر دنده و اینطوری بالا میاد. ببین این قسمت دندمون هم یه جای خار داره که خارش روی شفته. ببین اینجاست. این خار رو هم کنار میذاری و حالا شفت رو با ضربه‌ای که میزنی روش خارج میکنی به این شکل. میخوایم بلبورینگ در بیاریم. این بلبورینگ روی درب یه خار دو چشم دیگه داره، باید این خار رو هم خارج کنیم. یه واشر هم زیرش داره و بعد بلبورینگ رو در بیاریم. این خار رو جمع میکنی و دوستو رو میندازی زیر خار. دست رو میذاری روش چون این خار امکان داره در بره و اینطوری میدی میاد بالا. ببین خار من خارج شد. خب و واشرش اینم از بلبورینگم. این کاسه نباید به راحتی بلبورینگ خارج بشه. به این راحتی ما درون این کاسه رو با میخ سنبه خار میزنیم تا اینکه این بلبورینگ به راحتی خارج نشه و بازی نکنه. خب ببین دوست عزیز، آرمیچر ما نیاز داره که تراش و کلکتور بخوره. کلکتور ما گود شده و زمانی که جا بلبورینگیمون شکسته این قسمت به جاذقالی ها درگیر شده و باید تراش بخوره تا سطح کلکتورمون یک دست بشه و هیچ اتصالی بینش نباشه. بریم که تراش بدیم. خب ما آرمیچرمون تراش دادیم و حالا با یک کاتری بین تیغه های کلکتورمون که پلیسه هستش تمیز میکنیم. نباید هیچ اتصالی بین تیغه های کلکتورمون باشه. این همون قطع شوری است که چند پست قبل ما بازسازیش کردیم و بهتون آموزش دادیم چطور برای خودتون یک قطع شور بسازید. در آخر این ویدیو براتون لینک ویدیوی قطع شور رو حتما قرار میدم. خب ما تمام قطعات این دستگاه رو شستیم و حالا میخوایم دستگاه رو جمع کنیم. ببین ما درون فیلم بهتون نشون دادیم که آرمیچر رو تراش دادیم و با تیغ بین تیغه های کلکتور رو تمیز کردیم. حالا میایم با یک مسواکی به خوبی این لای شیارها رو تمیز میکنیم تا هیچ اتصالی بین تیغه های کلکتور نباشه. اگر بین تیغه های کلکتور اتصالی باشه و پلیسه‌ای به محض روشن شدن دستگاه آرمیچر میسوزه. خب میایم سراغ درب گیربکس و خود گیربکس بلبورینگ ها رو مشاهده کردیم به چه راحتی خارج شد. یعنی اینکه این جا بلبورینگمون یه خورده به اصطلاح گشاد شده و بلبورینگ راحت جلو عقب میره. با یک میخ فولادی
سنبخار بزنیم تا بلورینگمون به راحتی جلو و عقب نشه. اینجا رو ببین، این سنبخارمون هست. دور تا دور این درب گیروبکس رو همینطور از داخل میزنیم. داخل گیروبکس رو هم به همین حالت. چند تا قطره از قطره روی کنس بیرونی میریزم. خب و سری جا میزنم داخل این گیروبکس هم. بعد به این حالت داخل گیروبکس هم جا میزنم. میام سراغ درب گیروبکس. این رو هم به این حالت روی گیره قرار میدم. ببین به این شکل. خب روی کنس بیرونی این بلبورینگ یه چند تا چسب قطری میریزم. خب و این رو هم سری جا میزنم. بلبورینگ دیگه به راحتی داخل جا بلبورینگیش بالا و پایین نمیره و محکم سر جاش میسته. ببین دوست عزیز، یه واشر داشت. خب با یه خاری که این بالا میافتاد، دوباره میای با خار جمع کن. خب این خار رو جمع میکنی و سر جاش قرار میدی به این شکل. گیجیم فیلم رو به این حالت قرار میدم. این شفت رو میکنم داخل بلبورینگ و میذارم روی این گیجیم فیلم. خب بعد با چکش ضربه میزنم، این میره پایین به این شکل. سر جاش قرار گرفت. دو تا خار داشتیم روی این دنده. خب یه دونه این خار هلالی و یه دونه این خار دو چشم. ابتدا این خار هلالی رو جا میزنیم به این شکل. این خار سر جاش قرار میگیره. بعد میایم دنده بزرگ رو جا میزنیم. روی دنده بزرگمون هم یه جای خار داره که میره داخل این خار. روبروی همون قرارش میدم. یه خورده بازی بکنم این دنده در اون خار میخوابه. ببین این سر جاش قرار گرفت، گیره ها. حالا این خاری که باز شده رو با یه سیمچی اینطوری میتونی جمعش کنی. ببین به این حالت، به این حالت جمع میکنی و میندازی بره سر جاش. اونم با استفاده از خار باز کن به این حالت. سراغ گیروبکس یه نگهدارنده بلبورینگ داشت که قرار میدیم و پیچ هاشو میبندیم. آرمیچرمون رو به این حالت قرار میدیم داخل گیروبکس و دنده پنیون کوچیکرم میذاریم درونش. خب به این شکل و مهررم روش قرار میدیم. روی گیروبکس با چکش پلاستیکی ضربه میزنیم به این شکل تا آرمیچرمون وارد گیروبکس بشه. محکمش میکنیم. یک بلبورینگ 608 نمی انتها میخوره که جا میزنیم. ما قسمت آرمیچری دستگاه تموم شد و حالا میریم سراغ این که بالشتک رو درون پوسته جا بزنیم و در نهایت جمع کردن. بالشتک دستگاه رو میایم درون پوسته جدید قرار میدیم. ببینیم اونجا جای پیچ داریم و اینجا جایی هست که پیچ‌های بالشتک متصل میشه. قرار میدیم روبروی همون جای پیچ‌ها. خب به این شکل میایم یه دو سویی چیزی میندازیم بره اون انتها تا زمانی که بالشتکمون داره میره پایین جا پیچ‌ها تنظیم باشه. حالا میایم با چکش پلاستیکی به این گوشه‌ها ضربه میزنیم و بالشتکمون رو داخل دستگاه قرار میدیم. این سیم‌ها تو خارج کن. سیم‌هایی که میاد بیرون. ما از اینجا باید یه سیممون بیاد بره داخل جاذقالی که فیش داشت مثل این سیم.
حالا کاری که میکنم اینه که پیچ های بالشتک رو سر جاش قرار میدم و اونها رو میبندم. از بادگیر دستگاه که به این حالت قرار میگیره، ببین اینجا روی بادگیر یک برجستگی داریم که داخل این قسمت میره، این تا اینجا. خب یه لاستیکی داره این انتها، اینو قرار میدی سر جاش به این شکل. بعد از اون میای سراغ این که آرمیچه رو درون پوسته قرار بدی. بعد از این میای سراغ قرار دادن جازوغالی هامون. جازوغالی هامون به این حالت هستش، قسمتی که سوکت نری داره میفته سمت فیشمون، سمت این فیش. این فیش هم قرار میدیم سر جاش، میریم سراغ این طرف. این فیشش هم قرار میدم. زغالی که برای این دستگاه باید بذارید مینی 10 کرون هست. به این اسم این زغال رو داخل بازار میشناسن، جا میخوره. به همین راحتی کلید به این حالت قرار میگیره دسته کلیدمون. خب به این شکل دو تا سیمی که از درون کلید باز کردیم رو مجددا درون کلید قرار میدیم. کلید رو سر جاش قرار میدم. یه شاسی کلید هم داره برای روشن و خاموش کردن دستگاه، اینم سر جاش. بست کابل رو قرار میدم. سیم هم دقت میکنم که درون این شیارها نیفته که قطع بشه. به این شکل ببین به راحتی این دسته جا خورد. پریز دستگاه رو هم شارژ میکنم. گیر باکس رو سر جاش قرار میدم. ببین یه خورده بازی میکنم تا دنده ها روی هم سوار بشه و بعد 4 تا پیچ درب رو میبندم. واشر دستگاه این ازم سر جاش بیفته و مهره. میریم برای تست نهایی دستگاه. امیدوارم که از این ویدیو آموزشی استفاده کافی رو برده باشید.